تو این ویدیو میخوایم با آب پرتقال و رنده پوست پرتقال یک کیک ساده و خوشمزه درست کنیم. این کیک طعم تازه و دلنشین داره و برای هر موقعیتی مناسبه. سلام، من الهام و تو این کانال دستورای ساده و خوشمزه رو میذارم. پس اگه به طعمای جدید علاقه داری میتونی منو سابسکرایب کنی. اول از همه پرتقال ها رو با آب و نمک میشوریم و برای تزیین کیک چند تا تیکه فیله پرتقال میبریم. یه لیوان سرخالی آب پرتقال هم لازم داریم که بهتره از آب پرتقال طبیعی استفاده کنیم. این قالب شیار داره و ممکنه که کیک بهش بچسبه. پس مهمه که قبل از هر کاری چربش کنیم و یک مقدار پودر قند روش علق کنیم و بعد پودر قند اضافی رو بتکونیم. خب حالا بریم سراغ آماده کردن مایع کیک. 4 تا تخم مرغ رو با 1 و 1/4 لیوان شکر و نوک قاشق پودر هل مخلوط می‌کنیم و با همزن دستی هم می‌زنیم تا شکر حل بشه. بعد 1 قاشق مربا خوری رنده پوست پرتقال، 1 لیوان سرخالی روغن مایع و 1 لیوان سرخالی آب پرتقال رو اضافه می‌کنیم و دوباره با همزن دستی مخلوط می‌کنیم. تو مرحله آخر 3 لیوان آرد رو با 1 قاشق غذاخوری بیکینگ پودر توی 3 مرحله با الک اضافه می‌کنیم و با همزن دستی هم می‌زنیم تا گلوله‌ای نمونه و خمیر یک دست بشه. حالا مایع کیک رو داخل قالب میریزیم. 2-3 بار قالب رو به میز میکوبیم و برای 30 تا 35 دقیقه داخل فر از قبل گرم شده با دمای 180 درجه سانتیگراد میذاریم. بعد از پخت با سیخ چوبی چک میکنیم تا کاملا پخته شده باشه. برای اینکه کیک به قالب نچسبه میذاریم خنک بشه و بعد قالب رو برمیگردونیم. و برای تزیین من یکم پودر قند روش علک کردم و با چند تیکه فیله پرتقال تزیینش کردم. شما میتونید از پودر پسته یا گاناش هم استفاده کنید. این کیک خیلی خوش رنگ میشه و مزه پرتقالی خیلی خوبی داره. اگه دنبال کیک خوشبافت و راحتی هستین که سریع پخته بشه، حتما این کیک رو امتحان کنید. و اینکه من دستور کیک های ساده و متفاوتی رو امتحان میکنم. اگه میخواین ویدیوهاشو از دست ندین، منو سابسکرایب کنید.